ادای غلط و جای غلط میخواید اپلای کنید بجای خوب نتیجه بگیرید چیکار میکنن؟ یک انسان صادق از راه بیرون می‌برد. یک صلوات بخوانید. بار دیگر با آواز بلند. روایت داریم که شخصی ما در پیش امام کاظم علیه السلام شخصی ما در پیش امام کاظم علیه السلام و ای امام ما میخواهیم ماجرا از خود که امروز پیش آوردم در خدمت شما عرض کنم. امام علیه السلام میفرماید مذکور کو بگی برای از من چیکار بده و ای امام امروز همسر از ما آماده از ما پرسان کرد و اجازه گرفت که ما میخواهیم که همسایه کسی که زن همسایه برون در یک مجلس اذان بود اما ما گرفتیم ما رو روک کردیم و همسر از ما مظلومانه از ما پرسان کرد آیا کار حرامی را انجام میدم آیا جایی که من میخواهی برو جای حرامی است که تو من روک داری وقتی مگردی گوی را همسر از مزدک ما نمیجی کم شوق شدم نمیجی کم تعمل کنم از او خاطر مجبور شدم باید پیش شما که این گوی از خود خود اصلاح کنم آیا ما صحیح کار نکنم وقتی امام گوزیر بشنوه فورا امام تعجب کنه و بنده خدا امی چیزی که تو باید از ما بفهمی خود تو باید بفهمی در حقیقت حقی از اون دارم تو زده رئیسه این حقی از اون مشتن که باید در از محفله که برای فایده ششتن بورن اما متاسفانه ما بعضی وقتا واقعا چه تشخیص از ما صحیح نیه در جایی که ما شما باید غیرت خود نشان بدیم نشان نمیدیم اما در جایی که اصلا تاثیر نداره در اونجا که باید غیرت خود نشان بدیم بجای که یک انسان بدرا و باید درا باییم خب نتیجهش چی میشه انسانی که درای خوب است اونم که ما میگیم چیکار بدرا میشه خیلی زشته خب خداوند متعال انسان در عقل شعور داره خب ام تو خاطر خدمت شما هست که ما شما برای مفاهیم از نو طریق استعمال از باید فکر کنیم در کجا و چطور در چی موقع و در چی صحنه بکنیم اینا را که ما مورد استفاده قرار بدیم امام کاظم علیه السلام در جواب شما میفرماید و بنده خدا خبر هستیم که پدری از من حضرت آقا و مولا امام صادق علیه السلام یک سلام امام صادق علیه السلام مادر گرامی از من که دیگر همسری است که به نام ام فروا است خودچی رئی بکنید حضرت ام فروا در محافل چیز در محافل خوشی در محافل عصا و در محافل سلوات رئی کرد از قسم رئی کرد از خاطر چی؟ برای چی رئی کرد؟ تا اینکه هم حق همسایه‌داری ادا شده و هم اینکه در معاشره که زنها برن احوال از اونها رو بگیرن برن اگر مسائلی دارن مسائلی از اونها رو حل کنن و از احوال دیگه خبر شدن امام علیه السلام ما میفرماید در همچنین جای تو نباید از ما پرسان کنید همچنین تشخیصی را خود تو باید هنر و گوش را داشته باشید خود تو باید چکار کنید هنر و گوش را داشته باشید پس علما ما بسیار زیاد تاکید کنند که بهترین مصداق بارزی از جور شدن یک انسانی باشه که تمام از مفاهیم را در جای خود چی استفاده کنه. خب ما این طرف قسم سوم خیرات علما می‌فرمایند ای مؤمنین گرامی از اونجایی که شما نسبت در ناموس از خود بسیار حساس هستید خداوند متعال بسیار زیاد دوست دارد چه چیزی را دوست دارد؟ این را دوست دارد که شما این قسم سومی از خیرات را هم طرف شید توجه خاص داشته باشید و وظیفه‌ای که نسبت در از قسم سوم دارید انجام بدید خب اون قسم سومی از خیرات چیه؟ خیرات دینی است پروردگار عالم این قسمی از خیرات را نسبت در از این دو قسم دیگر بسیار زیاد دوست دارد و یکی از بهترین اقسام خیرات همین است چرا؟ چون علما می‌فرمایند این قسم لازمه از این دو قسم دیگری است لازمه از این دو قسم دیگری است اگر یک مؤمن خیرات دینی داشت هم
پاسخ خداوند متعال علما می‌فرمایند نسبت از این قسم و اون چیزهایی که ربطی داره از این قسم بسیار احترام قائل است و محترم می‌شمارند این قسم است. خب اونا چی هستن؟ احکامات الهی، حدود خداوند متعال. پروردگار عالم اصلا همچنین چیزی را قبول نمونه که بندهش باید از این اقسام خیرت تجاوز کنه. حدودی که خداوند متعال و احکاماتی که پروردگار عالم مشخص کرده ابو کس برای اینا هستن تجاوز کنه. خدا اصلا برداشت نمیکنه که حق ملیش را ابو کس برایش تجاوز کنه، یعنی که حق مردم را تجاوز کنه. اصلا خداوند متعال همچنین ظلم را برداشت نمیکنه. کلا علما می‌فرمایند فوراً پروردگار یک سد بابی جور کنه نسبت یک صلوات بخوان داود محمد و همین طرح اولیای خداوند متعال هم بسیار نسبت از این مسئله حساس است. داستان حضرت موسی علی نبینا و آله علیه السلام است که در قرآن ذکر شده. عزیزان محترم، حضرت موسی از طرف خداوند متعال دستور می‌داد که باید در کوه طور برود تا اینکه الواح مقدسه تورات را دریافت. خب در از این دوران چند روز طول می‌کشه که حضرت موسی واپس در قومی از خود باید. در اینجا حضرت موسی یک جانشینی در برای اسم قرار می‌دهد، برادرش حضرت هارون. اما دمنه قوم بنی اسرائیل یک شخص منافقی است در نام سامری. این سامری از غیر موجودی حضرت موسی سوء استفاده می‌کند و ما اشکال نمی‌کنه موسی را جور کنه و مردم را چه کنه؟ این را پرستش و مردم که صدقه از سامری و این موسی را پرستش کدو شروع. وقتی که بعد از چند روز حضرت موسی پس کنه می‌دونه که استفاده ادعی از قوم مشرک شده. حضرت موسی تعجب کنه بندگان خدا این همه معجزاتی می‌بینی از شما، شک شدن دریا، عصای موسی و دیگر معجزاتی را شما از چی خودیدین، بازم چطور امکان داشت شما مشرک شدید؟ بازم چطور امکان داشت شما مشرک شدید؟ حضرت موسی در پیش ماند فوراً حضرت هارون را توی بود. حضرت هارون فرش کرده حضرت موسی همین خدمت شما عرض کرده در حالی عقلشی نبی است، اما مرتبه نبی بودن از فرق. حضرت هارون کسان نبی که ابلاغ شریعت حضرت موسی است. خود شریعت نه بلکه ابلاغ شریعت حضرت موسی و خود حضرت موسی صاحب شریعت است. خب وقتی که حضرت موسی پذیر میکنه در پیش ماند فوراً کوینا حضرت هارون خبر است در داستان قرآنی چنین چیزی بیان شده که حضرت موسی طور که اینجیه که ما میخوایم خدمت شما عرض کنیم. مگر حضرت موسی اما الواح مقدس تورات را یک کنار میندازن و حضرت هارون را کوی کنه و داستان چنین بیان شده که حضرت موسی در یک ریاکشن بسیار خطرناک حضرت هارون را پیش کوی و مخاطب میشدن. چطور مگر از میان پیش حضرت هارون میگذشتن و اشکی بخزمناک طریقه حسان کنن که این چه وظیفه‌ای بود که تو انجام داری و چطور شد که این مردم در موجودی از تو شرک اختیار کردن مشرک شد. این چیزی این نکته‌ایه که یه حضرت در حالی که بسیار اعتراض شد که چطور میشدن حضرت هارون لوح مقدسی که از طرف خداوند متعال آماده را کنار می‌گیرد، این به حرمتیه، در حالی که حضرت موسی در اینجا می‌خواست اهمیت یک کار دیگر را نشان می‌دهد. اهمیت این کار چی بود؟ غیرت دینی، پاسبانی دین خداوند متعال پریشان شده بود، می‌خواست پاسبان واقعی جور شد، می‌خواست تاریخ را نشان می‌ده که انسان آخر درجهش چی است؟ آخر درجهش که نباید کس را کراس کنه غیرت دینیش است. حضرت هارون هستند و یا نبی خدا ترس خوردم که اگر ما او اکشنی را نشان میدم خدای نکرده این قوم دو تقسیم نشن که ما هیچ کار کنیم. با این
در غیر موجودی حضرت موسی دشمن امان نفوذ امروز ما از شما احتیاط کنیم، نبینیم که خدای نکرده دشمن از این فرصت سوء استفاده کنه و غنی از ما شما نفوذ کنه. هم خیرت ملی از ما را چیکار کنن؟ سوال برش پیدا کنن و هم خیرت ناموس از ما برش سوال پیدا کنن و هم خیرت دینی از ما. کار دشمن چی از ظالم محترم؟ کار دشمن اینیه که تو از لحاظ اعتقادی کمزور کنه. وقتی که تو از لحاظ اعتقادی کمزور شدی، هزار یک اشکالهای عجیب و غریب نسبت به اعتقاد سوختنی از تی علمی چیز باعث میشه که خیرت ناموس هم از بین بره و خیرت ملی هم از بین بره. مثال چی ما امروز خوب کنیم؟ در اقسام عجیب و غریب در شکل ثقافت بخواهد ما شما چی یاد میده بالاخره؟ چه کار بخواهد کنند برای ازی؟ در شکل از اینکه تمدن را برای اسم شما نمایان کنند چی چیز من از نمایان با شما نشان میده؟ عزیزان محترم، تمدن مطابق فطرت انسان جلو شده. هر اون کاری که بد باشه و خلاف فطرت انسان باشه، هیچ قومی، هیچ قبیله‌ای و هیچ مسلکی و هیچ فرهنگی کس را او کاری بد بدونه فرهنگی از خود جای نمیده به عنوان تمدن. اما امروز ما چی کار کنیم؟ بعضی از کارهای زشتی که خداوند متعال شرم مخرد خبر است که چرا پروردگاران بحث غیرت را باید اینجا برای شما میخواهیم مطرح کنند؟ چون شرم خداوند متعال اینجا زیر سوال است. خدا چون نسبت به بعضی کارها شرم داره، امزو خاطر برای از اینها باوندری جور کنه، امزو خاطر اونا را جزء محرماتی از خود قرار داده تا اینکه ما شما بفهمیم که این باوندری را نباید ما شما است. اما امروز ما این مطلوب کنیم محرمات الهی را مسخره شده دیگه در نام چی؟ من جوانی که اصلا از فرهنگ بوی نمورم، اصلا از تمدن بوی نمورم که تمدن چیه؟ فرهنگ چیه؟ تعریفش چی هستم؟ هم چای از مورد زایم کنه، هم استعداد از من زایم کنه و هم در بدلش از تست فرهنگ غیرت ناموسی از من هم مورد هم ناموسی از من کسه در روی غیرات کسه مای چیکار کنه؟ عزت چرا؟ سلوک کنه. واقعا چی خداوند متعال همچون چیزی نمیخواهد از ما شما نشان بده؟ در حالی که پروردگاران عرض کردم از دست شر مایا نسبت به بعضی از کارها حدود قایم کنه و این حدود را به عنوان غیرتی از خود معرفی کنه از ظالم. اما ما متاسفانه یک خال غفلت هستیم. اصلا خبر نیم دشمن برای از ما شما نفوذ کنه. اصلا در خواهی هستیم این قدر در آسانی در جوانهای از ما شما بنده شده نیست. نباید ما شما جوانهای گیله کنیم. نباید ما شما جوانهای گیله از اونایی کنیم که ما شما دارم رتبه نشان میده. واقعا چطور دارم ما شما رتبه نشان میده؟ ای جوانی عزیز، گاهی همچون سوالی را ایجاد کنه که بالاخره نتیجه از این کار تو چی میشه؟ به جز اینکه تو بومبست قرار بگیری، در یک گریبان قرار بگیری، هیچ نتیجه نخواهد داشت. چطور مگر از ظالم محترم؟ من خدمت شما از پروردگار عالم نسبت به از این کارها بسیار حساس است. چطور؟ در ذریعه آیه سوره نور آیه دوم که خداوند متعال می‌فرماید الزانیة والزانی فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلده. پروردگار چقدر در حساسیت نشان داده می‌فرماید مردی که نسبت به یک زن کاری عجیب و غریبی را انجام میده و یک زنی هم شریک است که چه دوانی از این کار خداوند متعال ما یک حد جاری کنه و مزه که ما دوانی آیت چیزی که میخواهیم بگم از این باید شما باید توجه کنید. خب پروردگار عالم چه میفرماید در ادامه از این آیت از ظالم محترم میفرماید ولا تأخذكم بهما رأفة في دین الله. اصلا بیتر انسانهایی که شرم الهی را زیر سؤال مورد و شرم الهی را خدشدار کنند و غیرت خداوند متعال را زیر سؤال مورد ذره برابر رأفت و رحمت نورزید. خود آیه قرآن میفرماید ولا تأخذكم بهما رأفة في دین الله. هیچی دلسوزی نسبت به زنا نباید انجام بدید. هیچ دلسوزی و در ادامهش برای از اینکه این کاری بد برای ما نمیدن درباره بیمار ششتم این را به طور واضح خدمت شما عرض کنم. واقعا شرم و حیا اجازه نمیده. اما امیدوارم الحمدلله ما شما هستن
انسان‌های با شعوری هستند. از متنی از این آیه فهمیده باشید که موضوع خداوند متعال چه چیزی را قرار داده. می‌فرماید از زانیه تو و زانی هر دو چه زن چه مرد اصلا هر جایشان و هیچ نمونه رفت و بخشش و دلسوزی برای ازدان روا نیست. باز خداوند متعال ادامه میده. برای چی؟ چرا؟ تا اینکه چیکار شود؟ می‌فرماید و یشهد علی طائفة من المؤمنین و نه فقط حجانی کنید و دلسوزی هم نکنید بلکه افرادهای از طایفه‌اش از قوم قبیله‌اش برای جمع کنید تا که بگردند که از خاطر از این کار بد سزای اعمال چی خواهد بود. چرا؟ تا اینکه معاشرش گل و گلزار باشد. چرا؟ تا اینکه دیگه کس جرأت نکنه از زن محترم که همچون کاری اشتباهی را انجام. علما می‌فرمایند پروردگار عالم این قدر مهربان است از زن محترم. ما از شما مهربانی خداوند متعال را کجا چشیدیم؟ روایتی داریم از آقا امیرالمؤمنین علی بن ابی طالب علیه السلام. یک صلوات بخوانید. امام علی علیه السلام می‌فرماید که بندگان خدا ان الله خلق مئة رحمة. پروردگار عالم در جاهایی که سختگیر باشد بسیار سختگیر است، اما خدایی که اینقدر سختگیر نه اینقدر رحیم است که این سختگیریش جزئی از رحمت و مهربانی خداوند متعال. امام علی علیه السلام می‌فرماید رحمت و مهربانی خداوند متعال 100 درجه جز از خود و مزه که بعد اینجا که از منی از این 100 درجه جزئی مهربانی و رأفت و رحمت خداوند متعال فقط یک جزئی در روی زمین آمده از خلقتی از این زمین گرفته تا الی یوم القیامه این یک جزء. چرا؟ وجهش چون این دنیا ظرفیت تحمل اجزای دیگه رحمت خداوند متعال نداره. ظرفیتی از این دنیا این قدر که فقط یک جزئی از رحمت خداوند متعال را بتونه تحمل کنه. علما فرماید 99 جز دیگه‌اش در کجا انسان را بلا می‌کنه؟ انسان در کجا می‌گردونه 99 جز دیگر رحمت چرا؟ در روز قیامت. پس خداوند متعال اینقدر مهربان و رحمان است عزیزان. اما در جایی که باید سختگیری شده سخت می‌گیره تا اینکه عزتی بندش آماده بشه، تا اینکه آبروی بندشی از بین بره. از خاطر چیه؟ از خاطر از نوجه. چرا؟ چون عرض شد اول دیگه که مخلوقات خداوند متعال تمام جزء ناموس خداوند متعال است. جزء ناموس خداوند متعال. تمامی سوره لوط است. ما این باز پیش بود که خداوند متعال نسبت به بعضی چیزا چطور حساس. تمامی سوره لوط است که پروردگار مخاطب میشه به حضرت لوط که ای حضرت لوط که پورا فیملی خوب گرفته این قوم را دیگر قرار که برای این قوم یک عذاب الهی و متشدد ترین انداز نازل شد. آیه داریم که خداوند متعال می‌فرماید فأسری بأهلك بقطع من الليل. در نصف شب ایال خود را گرفتن از این جبوب ای حضرت لوط و خداوند متعال ادامه میدن. چه می‌فرماید؟ واتبع ادبارهم. و پس تو فهمیدی تو پیشروی در آوردنی تو از پسی از این آورد. خب مهمترین نکته‌ای که از برای این آیت میخوام خدمت شما عرض کنم چیه؟ اینیه که خداوند متعال می‌فرماید ولا یلتفت منکم. هیچ کدوم از شما حق نداره که پس پشت خود کنید. هیچ کدوم از شما حق نداره که چه کار کنید؟ واپس اراده کنید که باید در برای این قوم قبیله. حتی حضرت خداوند متعال اجازه نداد که حضرت لوط همسر از خود قرار بده. چرا؟ چون همسرش جزئی از اون مشرکین بوده. پروردگار می‌فرماید ای لوط در شاشا و برشو و از پس فعلی از خود برو تا اینکه اینا جرأت ندارن پس پشت خود افتادن. چرا خدایا؟ تا اینکه دلش بسوزن. اینقدر اینا گناهی از اینا سنگین است که علما می‌فرماید تفسیری از این آیت را بعضی از علما چی می‌فرماید؟ اینو می‌فرماید که چون گناهی از این قوم حضرت لوط اینقدر سنگین بودن از زن محترم که اگر حتی ذره برابر
دلسوزی نمانش میماده از خاطری از این دلسوزی خداوند متعال اونا را هم مورد عذاب خود قرار چقدر سخت تنبیه چقدر حساس است خداوند متعال نسبت به بعضی از اوامر خود نسبت به بعضی از چیزهایی که او شما را امر می‌فرماید. پس از محترم ما شما که در اینکه به عنوان عزادار امام حسین علیه السلام آمدیم ششتر بیا به معنای چی؟ امام علیه السلام مقصد چی بود؟ قیام امام حسین علیه السلام چی بود؟ حدیثی داره که امام علیه السلام می‌فرماید که ما برای اصلاح چیز شدیم؟ برای اصلاح دین جد از خود شدیم. برای اصلاح دین جد از خود شدیم. پس ما شما که به عنوان عزادار آمدیم دقیقاً اون وظیفه حسینی داره. باید پاسبان دین خدا باشیم. باید پاسبان دین خدا باشیم. اگر خیلیت دینی و اسم شما ایجاد شد و مدشتیم یقین بدانیم هم خیلیت دینی داریم و هم خیلیت ناموس داریم هستیم. خیلی باید توجه کنیم طرفی هستیم. خیلی باید توجه کنیم. الله اکبر علما چقدر خوب تعبیر ما نسبت به اسم شما مگر بندگان خدا المؤمنین شما تمامی از شما سنگر اسلام هستید. سنگر معنی چیه دیگه نه؟ یک موچه‌ایه که دشمن قبل از اینکه باید دمانه یک قوم دمانه یک قبیله دمانه یک شهر انتر شدن باید این موچه ها را از بین بردن. علما ما می‌فرماید هر یکی از شما که همیشه دمانه مسجد دمانه امام بارگاه تشریف داره تمامی از شما که برای خود یک سنگر حسینی و یک سنگر دین اسلام هستید. و از دیگر طرف شیطان همین چیز را میخواهد که من سنگری از شما نفوذ پیدا کنه. شیطان اگر من سنگری از شما نفوذ پیدا کنه که چقدر دیگر سنگاران هم کسا نابود کنه. علت چیه؟ علما میفرماید چطور شیطان مای نفوذ پیدا کنه؟ کم زده بسیار خوبصورت جمله کم زده که انسان خنده کنه طرف شیطان بس این کسا آماده کم زن انسان تمایلی به نشان میده شیطان که استماعی کار از خود کنه شیطان که استماعی چکار کنه نابودی از خود کنه و خب شیطان رو الله اقسام داره شیطانی داره که به شکل انسان ها هست. خیلی باید نسبت از این کار مواظب باشه نباید اینقدر سست باشه سندرهای از موش. پس این نکته را در یاد خوبه دستان محترم که هر یکی از موش و به عنوان عزادار امام حسین و به عنوان مؤمن که گفته باشیم سنگر برای از خود خوب برای دین اسلام است. پس نباید شیطان را بگیم که این سنگری از موش برن از بین برن. شما دیدید در زندگی بعضی از شعارها هستن و بعض شعارها که لبیک یا حسین لبیک یا زینب لبیک یا مهدی این شعارها وجود انسان را چکار زنده برن برای انسان یک جوش و جذبه را می‌دازد. علما می‌فرمایند یک شعار دیگری است که انسان را کلاً وجود شکسته رفرش کند. او شعار چیه؟ شعار لعن است. شعار لعن است. علما ما می‌فرمایند لعن کسته ثوابش بیشتر از سلام. لعن ثوابش بیشتر از سلام است. انسان در روز هر چقدر توانایی در شیطان را باید لعنت کنه. چرا این کار چیز کارونه؟ شیطان را تضعیف کنه تا اینکه شیطان دیگر نمیتونه باید منی از مو شما در منی قوم و قبیله از مو شما نفوذ پیدا کنه و بنیادهای از مو شما زیر سؤال ببره از سر. علما ما میفرمایند لعنت ثوابش بیشتر از سلام است. چطور؟ و شخصی ما پیش امام صادق علیه السلام یک صلوات بخوانید. مگر یک امام برای شما دو جور کالا بود. مگر یک جور کالایش که هر وقت کوب کدوم لعنت رای کدوم و یک جور کالای دیگه هر وقت که ما کوب کدوم سلام رای کدوم. خبر است این عزیزان محترم امام صادق علیه السلام ما ولی از این دو کالا فقط یک دانش را نیاز دارم. خب این آدم کدام شده یا مولا جانم فدای تو. و امروز که تو لعنت رای کدی برایش بیشتر ما کسی اون کالا زن دوست. او کالا مازیار دوست. پس همچون اذکاری را و همچون شعارها را انسان در زندگی خود را اپلای کنه تا اینکه از این اثراتی از این بهره‌مند شود تا اینکه از فایده‌های از این بهره‌مند شود. اما جناب فدای
از یک طرف از خاطی غیرت دینی قدر استقامت کنند که مثال هم حضرت لوط و هم حضرت موسی علی نبینا و علیه السلام و مثال بارش حضرت امام حسین علیه السلام را خدمت شما عرض کنم. یک چند نکات را خدمت شما عرض کنم، زحمات شما تمام. خب اما جهان فدای اولیاء خدا که در مورد زندگی شخصی خود اینا چقدر مهربان هستند، اینا چقدر کریم هستند، اینا چقدر رحیم هستند. داستان مشهور را شنیدید و رسول گرامی اسلام هر روز از گلی خود پیر می‌شدند. خب یک دل یهودی برای سرش کشته می‌گرفت، اما چند روز می‌شد رسول گرامی اسلام از گلی پیر می‌شدند. این بنده خدا یهودی فلغانی است. وقتی ماجراش مسلمان مفاهمه که این مریض است، تمام را بیاموری برای عیادت و تیمارداری است. وقتی نفر وارد خانه شد که ای شخص در اون رسول گرامی اسلام مایا خود آمده، این شخص از شرم چاله برای سر خونی است. وقتی که رسول گرامی اسلام مایا در پیش ازی مگه ای پیامبر خدا ما روی ندارم که طرف شما تو کنیم، ما چی کار داریم شما در بدنش آمده چیز کار کنیم. مگر تا زمانی که ما اسلام نبودم، تا زمانی که کلمه کمک نکردیم که ما اسلام بیارم، ما این چادر از بری روی خوب پس نمونم است. یک روایت دیگری هم داریم که علامه مجلسی برای بفهم الانوار ذکر کردن. چه می‌فرمایند؟ می‌فرمایند شخص یهودی خانه‌اش در کنار خانه حضرت امام حسن مجتبی علیه السلام و یک روز که زن زید در خانه امام حسن علیه السلام مایا برای کار وقتی بخواهی واپس کنم می‌بینم دیوالی که خانه زی چشستن خراب شد. خانه بودم کلیشوی خوبم و بنده خدا این آبی که از چند روز در اینجا جمع شده دیوال خانه امام حسن علیه السلام را خراب کرد. شوی از امام پیش امام حسن مجتبی علیه السلام و یا امام جان مفتد چرا نگفتی که بالاخره همچنین موسانی در شما رسیده. خواهد است امام حسن مجتبی طرفش خندن و چه می‌فرماید؟ امام حسن مجتبی می‌فرماید ای بنده خدا جدی از من این چیز را یاد نداره، بلکه چی چیز را یاد داره؟ امام علیه السلام می‌فرماید امرنی جدی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم باکرام الجار. رسول گرامی اسلام ما یاد داده که چطور که همسایه خود کلی کرامت پیش برد، کلی بزرگی، کلی مرحمت و مهربانی پیش برد. اینقدر اینا بزرگ بود. اما از دیگر طرف باید اگر خدایی نکرده اگر خدشه‌ای می‌خواهد درباره دین خدا تعالی پیش برد، اینا قاطعانه اون استقامت کنند خلاف ظلم. قاطعانه استقامت. مثال چه؟ برو شما رسول جان برد توخ کنیم 6 ماهه اهلی اسرائیل، 6 ماهه امام حسین علیه السلام را برد توخ کنیم. اینا الگوها و ایدئال‌های زندگی از ما و شماست عزیزان من. اینا ایدئال‌های زندگی از ما و شماست. برید توخ کنیم 4 ساله امام حسین علیه السلام، نازدانه امام حسین علیه السلام، تکره جگر امام حسین علیه السلام چطور مایه عزیزان محترم استقامت کنند روی ظالم، چطور مایه اخلاص کنند دین خدا. چند فدای حسین مجاهد دیگوی بعد ایام مکرزان محترم در دو موقع بود که سواری امام حسین علیه السلام حرکت نکرد. یک به موقعی بود که امام علیه السلام در میدان کربلا میرسه و دیگه اسبشی از جای خوشخور نمیخوره. اما یک موقعی دیگه مثل از زن محترم تا عصر عاشورا امام میخواهد طرف میدان جنگ بوده، اما وقتی برای ذوالجلال خود سوار میشده، وقتی برای سواری از خود سوار میشده زن محترم هر چی که میخواهد حرکت کنه سوایشی حرکت نمونه. خبر نیم چطور متوجه میشنه که دفتونه که یک 4 ساله در زیر پای سواری امام حسین علیه السلام است و کاری از روی زمزمه‌هایی نکنه. الله این تو جان است که امام علیه السلام صلی
در حرکت آمده خبر است ابن عباس مایا امام علیه السلام و ای امام خود چی کرده بودی چی لازم فیلمی خود بودی امام علیه السلام میفرماید اینا هم از خود یک وظیفه داره در میدان کربلا باز ابن عباس مایا مگه یا امام اگر فیلمی خود بودی چرا تیفهای محسوس خود بودی وقتی که حضرت زینب سلام الله علیها این چیز رو میشنوه میفرماید یا امام چی بوده رو ابن عباس چی میخواه بگه؟ امام علیه السلام به جواب ابن عباس چی بگه عزیزانی محترم میفرماید این 6 ماهی از ما هم یک تاریخ را در میدان کربلا رقم بوده امی 4 ساله از ما هم در میدان کربلا تاریخ را رقم بوده عزیزان محترم وقت نزدیک کشته وقتی که امام حسین علیه السلام طرف جنگ بخواهی برا طرف میدان جنگ راهی است دانه دانه بخواهی تمام خیمه ها برا و درو خدا حافظی کده رئیست منگرنا و میشنوه که از من یک در خیمه درو آواز گیریه مایا وقتی مورا منگرنا حضرت ربابا مگه ای رباب مگه چرا درو گیریه بری مگه یا امام مگه ما کن کدوم روی خوبیش حضرت زهرا برو مگه محمد علیه السلام مگه چرا یا رباب مگه منگرنا یک زن بچه خوری قربان ندینا منگرنا یک زن برای خور نگینا اما ما چیز دارو یک دار 6 ماهی اکی دارده میتونه که زهروی خوبورا یک دار 4 ساله دختره که دختر اجازت نداره بابا جنگ کرده امام علیه السلام میفرماید ای رباب امی 6 ماهی تو تاریخ را رقم کنا که هیچ کس نتونست از خاطر از این مظلومیت خوب این فوق اشکیار نگیریه باید اما این 6 ماهی از تویا که حتی فوق اشکیار نگیریه باید مگه امام مگه ما 4 ساله مقدرو یکی نمیتونه بابا شکره مگه این امام مگه این زندگی این 4 ساله از تو من بازاره شام تاریخ رقم بنا عزیزان محترم قابلت را به شام ریا و سراب را به شام ریا یک سپاهی بایا پیش اومد نسان مگه امیر مگه این قدر گرم است باید ما کسی این استراحت کنیم عمر ابن سعد شمر دستور میده خیمه ها را بچاو که و اسبا را کسی در یک جای سیر ببره عزیزان محترم دستور میده تمام را آو میده مشکیزه آو را 4 ساله میگرده اما ایم جان آب بخوایم بخورم آیتون درخواست کنم اجازت طلب بنا اجازت بنا مشتا انتظار بنا شمر نرین اول سپاهی خراب بنا 4 ساله حسین انتظار بکی شاید ماری اسمت ایسا اما شمر جایزی کی 4 ساله راو بنا مورا از راو بنا باز همی 4 ساله انتظار بنا که شاید حال ماری اسمت ایسا اما جانم فلای دوای حضرت رقیہ شمر خبری چیز کار بنا مشکی زنی که پر از آوا زمین خانی بنا مگا ای دختر حسین دنیا پر از آو شنا تاکه ما زنده رو اجازت نمیدون که اولادها و طفلهای حسین از آب سیراب شدن ألا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين
ذهبوا أن ينقلب ينقلبون. دوباره برای خداوند متعال امام حسین علیه السلام را واسطه قرار داد. قادر دیگران یکی از بهترین حالت‌هایی که دور انسان مستجاب میشه حالت گریه و حالت زاری است. خداوند متعال را قسم بده به حق امام حسین تا اینکه ما و شما را توفیق بده در معنای واقعی از آدان امام حسین علیه السلام قرار داد. خداوند متعال را واسطه قرار بده به حق امام حسین علیه السلام که خداوند متعال معرفت امام حسین علیه السلام را ما و شما را خدای تو به حق امام حسین رسد و آمادگی ما تعجیل در ظهور اما مولای و امام زمان علیه السلام عنایت بفرما. 5 مرتبه آیه شریفه اما یجیب را ذکر کنید برای حل مشکلات مؤمنین، برای برآوردن حوائج مؤمنین، برای شفایابی مریضهای مؤمنین، برای فراهمی اسباب و وسایل ازدواج جوانهای اسمو، برای حل مشکلات و برای حل رکابت‌هایی که برای ازدواج است. بسم الله الرحمن الرحیم. امن یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء. امن یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء. امن یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء. ماتم حسین